امشب در 24 تصویب قطعنامه درخواست تروریستی خواندن سپاه پاسداران و تمام افراد و سازمان‌های وابسته به اون در پارلمان اروپا. این قطعنامه همینطور خواستار تحریم علی خامنه‌ای شده. تا لحظاتی دیگه گفتگو با اوین اینجیر، نماینده سوئد در پارلمان اروپا. خانم اینجیر گفته بود وقت اون رسیده که جمهوری اسلامی به زباله‌دان تاریخ بره. مراسم 40م کشته شدگان، فرصتی دوباره برای اعتراض در ایران. و پاناما حق استفاده از پرچم این کشور رو برای 136 نفتکش ایرانی ممنوع کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم ها آقایان سلام و وقت بخیر. پارلمان اروپا با اکثریت قاطع قطعنامه درخواست قرار گرفتن سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی اتحادیه اروپا و حمایت از معترضان در ایران رو تصویب کرد. این قطعنامه از شورای اروپا خواسته که سپاه پاسداران و همه سازمان‌های وابسته به اون رو در فهرست سازمان‌های تروریستی این اتحادیه قرار بده. در این قطعنامه ضمن محکومیت شدید نقض حقوق بشر و اعدام معترضان در ایران از شورای اروپا خواسته شده تحریم افراد و نهادهای دخیل در نقض حقوق بشر رو افزایش بده و مشخصاً علی خامنه‌ای، ابراهیم رئیسی، محمد جعفر منتظری دادستان کل جمهوری اسلامی و 227 نماینده مجلس رو که اعدام‌ها رو تشویق کرده بودند تحریم کنه. آرش سرکوهی، مشاور حقوق بشر در پارلمان آلمان از برلین با ماست. آقای سرکوهی، چقدر این حرکت مهم هست و چقدر فکر می‌کنید مرحله بعدیش که تروریستی خواندن سپاه در کمیسیون اروپا هست الان عملیه؟ با سلام به شما. من فکر می‌کنم این قطعنامه مهمی، همونجوری گفتین، یه قطعنامه بود که فراکسیون‌های مختلف از راست چپ و میانه ارائه کردن پارلمان اروپا و برای همین هم با اکثریت قاطعی تصویب شد و نکات مهمی داره. نه فقط اینکه خواسته شده که سپاه در لیست تروریستی قرار بگیره، همونجوری خودتون اشاره کردین، تحریم کردن خامنه‌ای، رئیسی، دادستان کل کشور، مجلس، قطع رابطه اقتصادی با سپاه و نهادهایی که با سپاه ارتباط دارن جزو این قطعنامه هستن، همچنین دفاع از جامعه مدنی ایران، حفاظت از ایرانیان خارج کشور و ولی خب همونجوری خودتون اشاره کردین این قطعنامه در واقع ضمانت اجرایی نداره، چون پارلمان اروپا کلا این اختیار رو نداره که در زمینه سیاست خارجی همچین تصمیم بگیره. این تصمیم بر عهده دو نهاد دیگه مهم اروپا هستن، یعنی کمیسیون اروپا و شورای اروپا که در شورای اروپا سران کشور اروپایی هستن، 27 سران کشور اروپایی. بنابراین این در وهله اول یک تصمیم سمبولیک و سیاسی هست، بخاطر اینکه کمیسیون اروپا و شورای اروپا که تصمیم رو میتونن بگیرن در مورد تروریست خواندن سپاه، میتونن به این قطعنامه رو قبول بکنن، ردش کنن یا حتی اصلا در دستور کار خودشون قرار ندن. امریکا اصلا نادر نیست و بسیار از قطعنامه‌های اتحادیه اروپا اصلا کلا در دستور کار شورای اروپا قرار نمیگیره. ولی به هر حال این تصمیم یک سمبل مهمی هست و میتونه فشار رو بیشتر بکنه بر دولت‌های اروپایی، بر سران کشورهای اروپایی در آینده که این عمل رو انجام بدن و سپاه رو به عنوان در لیست تروریستی خودشون قرار بدن. من میتونم مثلا تصور کنم که در بحث‌هایی که در روزهای آتی، هفته‌های آتی در پارلمان‌های مختلف کشور اروپا انجام میگیره، اون نماینده‌های اون احزابی که خواهان قرار دادن سپاه در لیست ترور هستن در بحث‌های مجلس خودشون بیان بگن که خب ببینین پارلمان اروپا در یک قطعنامه‌ای که در واقع فراجناحی بود، به حزبش ربط نداشت، با اکثریت قاطع خواستار تروریست خواندن سپاه شد و دولت خودشون بخوان این کار انجام بدن. ولی اینکه حالا این قدم بعدی کی میتونه انجام بگیره بسته به این داره که کشورهایی در اروپا، اتحادیه اروپا مصمم‌تر هستن سپاه رو در لیست ترور قرار بدن، چقدر بتونن کشورهایی که مرددتر هستن رو قانع بکنن. همونجوری که میدونیم در شورای اروپا تصمیم‌های مهم که خب قرارداد سپاه در لیست ترور جزو تصمیم مهم حساب میشه، با اتفاق آرا گرفته میشن، نه با اکثریت آرا. یعنی هر 27 کشور اروپایی باید این تصمیم رو اوکی بکنن و خب این چیز بسیار سختی هست. البته خب این کشورها هستن که مهمن. کشور آلمان در اروپا بالاخره هم لحاظ جمعیت هم لحاظ اقتصادی کشور مهمیه. فرانسه همچنین. آلمان تا جزو کشورهایی بوده که مصمم‌تر بوده یا به نظر میرسه مصمم‌تر بوده سپاه رو تروریستی بخونه. فرانسه شک بیشتری داشته، گرچه که الان زمزمه‌ای به گوش میرسه که فرانسه هم داره سیاست خودش رو تغییر میده. ولی بعد دقت بکنیم که کشورهای اروپایی منافع مختلفی دارن
مثلا بلژیک الان یک شهروندش در ایران در زندان، شاید بترسه که سفارت روسی بخونه به خاطر اینکه نگران جان شهروندشه. برای کشور اروپایی منافع اقتصادی دارن، منافع تجاری دارن، منافع انرژی دارن و همچنین کشور اروپایی نگران مسئله برجام هستن. همچنین کشور اروپایی همچنان پایبند هستن به برجام و میخوان برجام نجات بدن به خاطر اینکه فکر میکنن اگه ایران اتمی بشه کل منطقه اتمی میشه و از این مسئله میترسن، اون رو کابوس خاورمیانه میدونن. و تئوری این هست که اگر ما سپاه رو در لیست ترور قرار بدیم برجام کلا میتونه منتفی بشه، که به نظر من البته این ارزیابی اشتباهیه، چون آمریکا که خودش یک سر اصلی مذاکره برجامه، سپاه رو همونجوری که میدونیم جزء لیست ترور خوش قرار داده ولی همچنان در واقع طرف مذاکره است. به هر حال یک تحریک‌هایی وجود داره و بعد دید در آینده نزدیک که در دیپلماسی پشت صحنه چه اتفاقی میفته و آیا شورای اروپا میتونه به یک توافق نظر و یک در واقع رأی در این مورد برسه که سپاه رو در لیست ترور قرار بده. ممنونم از شما. آرش سرکوهی، مشاور حقوق بشر در پارلمان آلمان از برلین با ما. ابراهیم رئیسی قطعنامه پارلمان اروپا برای تروریستی خوندن سپاه پاسداران رو محکوم کرده و اون رو حرکتی از روی استیصال خونده. به گزارش رسانه‌های وابسته به جمهوری اسلامی، حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم ساعتی پیش از تصویب قطعنامه در گفتگو با جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا تهیه قطعنامه رو شلیک به پای خود خونده و نسبت به تبعاتش هشدار داده بود. دقایق پیش تصاویری به ایران اینترنشنال رسیده که شادی شماری از مردم سقز رو از مصوبه پارلمان اتحادیه اروپا نشون میده. اوین اینجیر، نماینده سوئد در پارلمان اروپا از بروکسل با ماست. خانم اینجیر، میدونم که دستاورد بزرگی است برای پارلمان اروپا که اینقدر یک صدا، چه احزاب دست چپ چه احزاب دست راستی، با هم علیه جمهوری اسلامی چنین قطعنامه‌ای رو تصویب بکنند، ولی فکر میکنید که چقدر امکان اجرایی هم خواهد داشت در کمیسیون اروپا؟ خب این مسئله، این تصمیم خیلی مهمه و خیلی هم باعث خوشحالیه که همه با هم یک صدا به این رأی دادن، از راست تا چپ همه با هم به این رأی دادن و این نشون میده که چگونه پارلمان اروپا روی این مسئله حساس هست و خیلی پیام روشن و واضحی برای همه که اعضای پارلمان اروپا روی این مسئله هیچ شکی ندارن و همه با هم روی این مسئله حرکت میکنن و اینها نمیخوان روی این مسئله که در ایران اتفاق میفته چشمشون رو ببندن. اونجا در بروکسل که با طرفای کمیسیون اروپا، دولت‌های اروپایی صحبت میکنید، با مقاماتشون، چقدر این ذائقه به نظرتون وجود داره که چنین اقدامی رو تمام 27 کشور انجام بدن؟ خب ماه گذشته ما خیلی کلمات زیبایی رو دیدیم از اعضای اتحادیه اروپا، اما عملکرد زیادی رو در این زمینه ندیدیم. الان وقتشه که وارد عمل بشن. این تصمیم اتحادیه اروپا یک پیام مشخصی رو به تمام رهبران اروپایی فرستاده، رهبران کشورهای اروپایی که باید این کلمات رو پیش ببرن به سمت عملکرد و تصمیم‌های جدی بگیرن در این زمینه و همچنین باید نشون بدن که اونها پشت مردم ایران هستن و نشون بدن که با این مسئله براشون مهمه. برداشت خود شما چه است؟ به نظرتون دولت‌های اروپایی از این قطعنامه حمایت خواهند کرد یا دست کم از اون به عنوان ابزاری برای فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی استفاده می‌کنند؟
من امیدوارم که اعضا به ما گوش بدن، به پارلمان گوش بدن. امیدوارم این مسئله خیلی برای ما مهمه. به عنوان مثال برای ما در سوئد این مسئله حائز اهمیت بیشتریه، چرا که ما در حال حاضر پرزیدنت هستیم و به همین دلیل در دوران ریاست سوئد باید بگم که خیلی باعث تأسف باره که یک سکوت خیلی بزرگی از طرف دولت سوئد وجود داشته در این زمینه، اما بعد از این تصویب اونها دیگه قادر نخواهند بود که چشماشون رو بیشتر از این ببندن. خانم اینجری، شما در سخنرانیتون 2 روز پیش گفتید که زمان آن رسیده که جمهوری اسلامی رو به زباله‌دان تاریخ بیاندازند. چقدر فکر میکنید این نگاه در بین همکاران دیگرتون و دولت‌های دیگر اروپایی هم به اشتراک گذاشته میشه؟ همکاران من در اتحادیه اروپا بیشترشون این رو با ما شریک هستند و این نوع نگاه رو دارن. به همین دلیل در واقع دیدیم که چگونه این تصمیم و قطعنامه مشترک بین همه ما به تصویب رسید. این تصمیم خیلی قوی بود. ما درخواستمون اینه که قبل از هر چیز این سپاه پاسداران به عنوان یک سازمان تروریستی مشخصاً اعلام بشه و تصویب بشه این مسئله، و همچنین این کاری بکنیم که این اعدامایی که اونجا هستن و ادامه پیدا میکنن اینها متوقف بشن و همچنین کسایی که دسته‌ای داشتن و خانواده هاشون تحریم بشن. خانم اینجوری شما بهتر از من میدونید که عملیاتی شدن این ملزم هستش که تمام 27 عضو اون رو تایید بکنن، که کار چندان آسانی هم میدونم که تقریبا در تمام قطعنامه ها نیست. اگر چنین نکنن چه اهرم دیگری در دست شما در پارلمان اروپا هست؟ این خیلی مشکل، درست می‌فرمایید شما، چرا که در حال حاضر اعضا بعضیاشون نشون دادن که خیلی اراده این رو ندارن که اقدام بکنن، اما این به این معنی نیست که ما باید متوقف بشیم، بلکه برعکس ما باید ادامه بدیم تلاشامون رو و باید دست به دست هم جلو بریم و نشون بدیم که قدرت هستیم، قدرتمون رو نشون بدیم. این در واقع این تظاهراتی که وجود داره در روز دوشنبه خیلی مهمه و نشون داده به همه که مردم ها و همه با هم هستیم در مقابل این مسئله و میخوایم که این اقدام بشه. این پیام خیلی روشنی بود که برای همه رهبران دولت ها این در واقع مهمه که همه این پیام رو بدن که وقتشه که رژیم به زباله‌دان تاریخ بپیونده. حالا اینجوری در این روزها بسیار شنیدیم که خیلی ها تحت تاثیر قرار گرفتن که چطور همکاران شما از طیف‌های مختلف سیاسی هم صدا بودن در این زمینه. بعضی از همکارانی که ممکن اونجا در کوریدورهای اتحادیه اروپا هم دیگر رو ببینن خیلی به هم خوشوبش هم نکنن، سلام نکنن. به نظرتون چه اتفاقی افتاد؟ چه چیزی باعث شد که این انسجام در بین شما و همکارانتون به وجود بیاد در این مورد خاص؟ ما به اندازه کافی این رژیم رو تحمل کردیم، به اندازه کافی سرکوب مردم رو توسط این رژیم داشتیم، دیگه به انتهای مسئله رسیدیم، دیگه قابل تحمل نیست برای ما و همه این رو درک کردن و همچنین این که در واقع قدرت مردم خیلی نشون داده به همه مردم و تأثیر گذاشته روی این مسئله که مردمی که دارن تصمیم میگیرن اینجا ببینن این مسئله رو بر اساس اون قدرت مردمی که خودش رو نشون داده در داخل ایران به پیش رفتن و این کارا رو انجام دادن و دیگه به جایی رسیدن که نتونن چشم و گوششون رو ببندن. اوین اینجیر، نماینده سوئد در پارلمان اروپا از بروکسل، ممنونم. در ادامه تجمع‌های اعتراضی ایرانیان خارج از کشور، شماری از ایرانیان ساکن فرانکفورت در مقابل کنسولگری جمهوری اسلامی تجمع اعتراضی برگزار کردند. این تجمع در حمایت از تصمیم اتحادیه اروپا برای درخواست تروریستی خواندن سپاه و همینطور اعتراض به وضعیت زندانیان سیاسی و معترضین بازداشت شده برپا شد. جمشید بهرامی از فرانکفورت گزارش میده. اینجا مقابل کنسولگری جمهوری اسلامی در شهر فرانکفورت ایرانیان تجمع اعتراضی رو برگزار کردند در حمایت از خیزش انقلابی و همچنین در حمایت از تصمیم پارلمان اتحادیه اروپا مبنی بر قرار گرفتن سپاه پاسداران در لیست سازمان‌های تروریستی. در واقع این تجمع توسط گروهی از فعالین چپ ایرانی ساکن فرانکفورت برگزار شده و تفاوتی که این تجمع با تجمع‌های دیگه داره این هست که
در واقع تجمع کنندگان بسیار خوشحال بودند از این تصمیم پارلمان اتحادیه اروپا. میخوام با تجمع کنندگانی که در اینجا هستن صحبت بکنم. برای ما بگید که هدفتون از شرکت در این تجمع چیه؟ من درود میفرستم به تمام خانواده‌های دادخواه و تمام زندانیان سیاسی و ملت بزرگ ایران. امروز بهشون تبریک میگم، روز بزرگی بودش. ما خوشحالیم که سپاه پاسداران تروریستی به جایگاهی که داشت برگشت و باید هر چند زودتر از اینا اتفاق میافتاد. اما این کافی نیست. ما خواستار اینیم که تمام سازمان‌ها و مراکز اسلامی این حکومت تروریستی بسته و تمام دیپلمات‌های جمهوری اسلامی اخراج بشن. سپاسگزارم، خیلی ممنون. در واقع تجمع کنندگان در اینجا اهداف دیگری هم دارند. اعتراض دارند به وضعیت زندانیان سیاسی و معترضین بازداشت شده که در طول این خیزش انقلابی توسط نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی بازداشت شدند و در واقع برگزار کنندگان از اینجا اعلام می‌کنند که وقتشه که اتحادیه اروپا، آمریکا و تمامی جامعه جهانی انقلاب مردم ایران رو به رسمیت بشناسند. جمشید بهرامی، فرانکفورت. پیشتر با برزو در آگاهی، روزنامه‌نگار نشریه ایندیپندنت، هم گفتگو کردم و ازش پرسیدم که با مصوبه پارلمان اروپا علیه سپاه پاسداران تا چه اندازه به گمان او حلقه فشار بر جمهوری اسلامی تنگتر شده. من فکر می‌کنم این واقعا خیلی زیاد هیچ تأثیری نخواهد داشته باشه، به خاطر اینکه یعنی بیشتر کارهای و عملیات‌های سپاه یعنی پشت پرده هستند و مخفی هستند و یعنی اینجور تعلیمات بیشتر تاثیر داره در مثلا شبکه‌های اقتصادی و سیاسی رسمی بین المللی و سپاه در این یعنی حوزه هیچ نقشی واقعا نداره. واقعا یعنی یه جوری در یعنی بازار سیاه و در شبکه‌های مخفی بیشتر حضور داره. ولی مثلا در بسیاری از سفارتخانه‌های جمهوری اسلامی در کشورهای دیگر می‌دونیم افرادی هستن، دیپلمات‌هایی هستن که پیشینه سپاهی دارن. بعضی کشورهای غربی بالاخره حضور بعضی از افراد وابسته به سپاه رو از طریق سرویس‌های اطلاعاتیشون میدونن. متوجه هستم که بخشی از این تراکنش‌ها در بازار سیاه هست و از روال معمول نیست، اما بالاخره فکر نمی‌کنید که تمام این فشارهای کوچک روی هم یک فشار بزرگتری رو متوجه جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران میکنه؟ یعنی اونایی که ضد جمهوری اسلامی هستن امیدوار هستن و که این تاثیر خواهد داشته باشه و واقعا یعنی باید بگیم که یه جایی رسیدیم که واقعا کسی نمیدونه چی میشه. یعنی یه وضعیت شده در ایران، وضعیت شده در دنیا که هر چیزی امکان داره. آره ممکنه فردا نظام فرو بپاشه. هیچ کسی نمیتونستش تصور کنه که یعنی یک اینجوری مثلا یعنی یک رشد یک حرکت سیاسی در ایران اینجوری انجام بشه ضد جمهوری اسلامی. هیچ وقت نمیتونستن که مثلا یک سال پیش کسی نمیتونستش واقعا فکر کنه همچین چیزی به این زودی بشه که یک حرکت یعنی به شکل انقلابی ضد جمهوری اسلامی بتونه شکل بگیره. ولی یک جایی رسیده دنیا و ایران و خاورمیانه که هر چیزی امکان داره. مشکل هستش اینی که سپاه در این دنیا خیلی تجربه داره. یعنی بهشون بگین یعنی شما یعنی یه چیزی یعنی قاتلین، یعنی قبول ندارین. اینا کاملا حاضرن تو این با این جور یعنی پروفایل در دنیا حضور داشته باشن. چیزی زیاد زشتی واسهشون نیستش. اوکی بگیم این یعنی همه سفارتی‌ها همه یعنی اینجوری درست نه اینجوری نبودش 20 سال پیش که همه سفارت‌های ایران پر سپاهی باشن. میدونی یعنی یه موقعی بودش که وزارت امور خارج دیپلمات‌های رسمی داشتش یه جوری حرفه‌ای بودن. نه ولی الان همشون مثلا جنایتکارای سپاهی پر سفارتخونه ها هستش. خب یه کسی رو بگین اوکی این سپاهی بیرونش میکنیم، ایران میتونه یا مثلا سفارتخونه ایتالیا رو بیرون بکنه یا میتونه سفارتخونه فرانسه رو بیرون کنه از تهران
و این یه قیمتی داره برای شبکه‌های اطلاعاتی غربی که نمیخوان این قیمت رو بدن، ممکن میخوان اون حضور رو داشته باشن در ایران، نه به خاطری که هیچ مشروعیتی به ایران میده و به خاطری که میتونن اطلاعات جمع کنن در ایران. برای خود جمهوری اسلامی هم گمان میکنم بدون هزینه نیست دیگه. فرمودید که مقامات جمهوری اسلامی شاید خیلی نگران وجهه بین‌المللیشون نباشن، اما مثل کره شمالی هم نیستن، یعنی سعی میکنن نشون بدن که تا حدودی با دنیای بیرون در ارتباط هستن، حضور بین‌المللی دارن. ایالات متحده آمریکا و اسرائیل و حالا بریتانیا جدا، ولی اروپای قاره‌ای خیلی روابط خصمانه‌ای با جمهوری اسلامی نداشته در این مدت. این کاملا درسته و نه تنها اون، یعنی این مثلا دیدیم در روزهای اخیر که هم با کره، هم با چین و هم با ژاپن هم یه جوری یعنی مشکلات‌های جدیدی ایجاد شده که قبلا نبودش. یعنی این سه تا کشورهای آسیای شرقی که خیلی مهمن، همشون یه جوری دارن، یعنی یه جوری بی سابقه با جمهوری اسلامی دارن، یعنی برخورد خیلی منفی خواهد داشته باشن و اینم خیلی مهمه که آره مثلا کشورهایی که اصلا هیچ اهمیتی نداشتن برای ایران، یعنی فکر یک جوری مثلا چکیا یا اسلواکی، همه این کشورهای نسبتاً کوچک اروپای شرقی و مرکزی حالا دارن شروع میکنن واقعا یعنی ضد جمهوری اسلامی دارن فعالیت میکنن و صحبت میکنن. این یه چیز جدیدیه و مهمه. درست است. دیدم یک مقاله همین تازگی نوشید در مورد اینکه شاید سپاه پاسداران قدرت رو در ایران قبضه بکنه. چه شواهدی براش داریم و اگر چنین اتفاقی بیفته فکر میکنید از کجا نشأت میگیره؟ روشنفکرای خیلی گنده تر از منم دعوت کرده بودم یه چیزی رو بنویسم راجع به موضوعی که مثلا این سناریویی که من بهش میگم مثلا یه جوری سپاه خان، یعنی یه جوری سپاه یعنی روحانیون رو بیرون کنه از دوره قدرت و مثلا یه جوری ایران رو برگردونه به یه دیکتاتوری نظامی مثل سابق و امکانی من و یعنی منم نمیدونستم اینو، ولی این سه تا روشنفکرای دیگه هم همین نظر بودن که نه این امکان نداره. چرا؟ به خاطر اینکه یعنی یه جوری من داشتم می‌نوشتم که یه جوری هستش که یعنی واقعا زیاد فرقی نیستش این روزا بین سپاهی‌ها یا و روحانیون، یه جوری با هم دیگه ارتباط خیلی نزدیکی و صمیمی و یه جوری مثلا این دو تا دایره یعنی رو هم دیگه تقریبا و یعنی اگر ملاها رو بیرون کنن یعنی خودشون رو بیرون میکنن، به خاطر خودشون هم عقیده دارن، هم یعنی منافعشون اینه که این نظام ولایت فقیه رو حفظ کنن، به خاطر اینکه بسیجی‌ها خیلی رعایت میکنن به این نظام جمهوری اسلامی و این فکر سیاسی دینی و هم این میلیشیایی که در خارج هستن در عراق، سوریه و افغانیا، اینا خیلی چیزای پرقدرتی هستن برای سپاه، نمیخوان اونا رو از دست بدن، نمیخوان به بسیجی‌ها که اصلا یه جوری یه هایبرید نظامی و دینی هستش که دیدیم در این ماهای اخیر خیلی چیز با ارزشی برای جمهوری اسلامی و اینو نمیخوان از دست بدن. گفتگویی بود با برزو درآگاهی، روزنامه‌نگار نشریه ایندیپندنت. امروز همزمان بود با برگزاری مراسم 40م شادمان احمدی در دهقلان و دنیا فرهادی در ایزه. شادمان 23 ساله روز پنجشنبه 17 آذر ماه چند ساعت بعد از بازداشت از سوی نیروهای امنیتی زیر شکنجه جان باخت.
دنیا فرهادی هم دانشجوی دانشگاه اهواز بود که روز 16 آذر ناپدید شد و یک هفته بعد پیکر بیجانش در حاشیه رودخانه کارون پیدا شد. رسانه‌های حکومتی تلاش کردن علت مرگش رو خودکشی قلمداد کنن، اما خانواده دنیا خودکشی را انکار کرده و گفتند ساعتی قبل از ناپدید شدنش با نیروهای بسیجی مستقر در دانشگاه درگیری کلامی داشته. در مراسم 40 دنیا فرهادی شعاردهنده‌ها با در دست داشتن تصاویری از حامد سلحشور برای یادبود این جوان کشته شده شعار دادند. حامد سلحشور جوان 22 ساله اهل ایزه بود که شیوه به خاک سپاری و انتقال شبانه جسدش به دست خانواده او از روستای قلعه‌تل به ایزه واکنش‌های بسیاری رو در شبکه‌های اجتماعی برانگیخت. گزارش‌های محلی حاکی از تشدید فضای امنیتی پیرامون مسجد مکی در زاهدان، مسجدی که محل ایراد خطبه‌های نماز جمعه این شهر و مبدأ تجمع مردم معترض زاهدان در چند ماه گذشته بوده. هفته پیش مردم معترض یک زنجیره انسانی دور تا دور این مسجد تشکیل دادن. گفته میشه که نیروهای امنیتی با استقرار و ایجاد ایست بازرسی‌های متعدد حوالی مسجد برای جلوگیری از راهپیمایی‌های ضد حکومتی در روز جمعه اقدام کردند. نرگس محمدی فعال حقوق بشر زندانی از وضعیت بند عمومی زنان در زندان اوین گزارش تکان دهنده منتشر کرده. او با نام بردن از 58 زن زندانی که در بند عمومی زنان این زندان نگهداری میشن نوشته که بسیاری از اونها هدف شکنجه‌های هولناک و ضد انسانی قرار گرفته و از چند ماه تا 2 سال در سلول انفرادی نگهداری میشن. به گفته خانم محمدی 57 زن زندانی سیاسی اوین در مجموع 8350 روز در سلول بندهای امنیت اطلاعات و سپاه پاسداران حبس بودند و اغلب اونها به ویژه افرادی که مدت زیادی رو در سلول‌های انفرادی گذروندن از عوارض و بیماری‌های ناشی از حبس در این سلول‌ها رنج می‌کشند. مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ماست. آقای عربشاهی، ساده از خواندن مقدمه این چنینی، اما تصور این که چه بر این زنان داره میگذره به خصوص در اون بندهای انفرادی باور نکردنیه. بله، درود بر شما. ببینید، واقعیت این است که برای هر کسی که زندان رفته و تجربه انفرادی داره میدونه که یکی از سخت‌ترین شکنجه ها دقیقاً همین زندان انفرادی هست. یعنی اینکه شما برای مدت طولانی، وقتی مثلا از یه حدی طولانی تر میشه، در یه شرایطی ایزوله قرار میگیرید، هیچ ارتباطی ندارید، فقط تنها ارتباط گاهی اوقات این هستش که در باز شه، یه غذا بذارن داخل و در بسته شه و برن. اون سکوت سنگینی که در اون سالن ها وجود داره و تصور این که حالا من خودم 40 روز در واقع مثلا طولانی ترین مدتی که در انفرادی
بودم تصور بعضی از این عددا که میبینم که چقدر رقم‌های طولانی چندین ماه گاهی اوقات در انفرادی بودن واقعا تصور دردناکی هستش و نشون میده که چقدر در واقع این نقض حقوق بشر داره در زندان‌های ایران انجام میشه و در این حال یادی بکنم از اینکه چه اقدام شجاعانه خانم نرگس محمدی از درون زندان، در دل اون شرایط حضور داره، از اونجا میاد اینو مینویسه، از اونجا میاد در واقع این صدای اعتراضی رو بلند میکنه و اینکه این مبارزه بخشیش دقیقاً همین جاهاست، یعنی همین که در مقابل این کاری که داره انجام میشه میدونیم الان چقدر زندانی هستن و چقدر داره حقوق اینها به انواع مختلف، شکنجه هایی که ممکنه باشه، ضرب و شتم هست، میبینیم برای بعضی از جانباختگان در واقع در زیر شکنجه جان خودشون از دست دادن و یا همین بحث انفرادی ها رو که میبینیم. برای من فکر میکنم که بخشی از مبارزه این است که این صدا رو بلند بکنیم، این صدا باید به دنیا برسه، خود مردم در واقع این رو بخشی از دستور کار مبارزاتی خودشون قرار بدن و به نوعی بشه که در مقابل حکومت این تبدیل به انرژی بیشتر برای مبارزه مردم بشه و در مقابل این سرکوبی که هست، سرکوبی که حکومت سعی داره گسترش بده، ایستادگی بکنن مردم. به این انعکاس صدا اشاره کردید که طبیعتا خیلی مهم هست، ولی دست کم اینجا در رسانه ها هم واقعا اینقدر حجم بازداشت و زندانی و انفرادی زیاد هست که نمیدونید چند تاشو میشه پوشش داد. واقعا در یک برنامه خبری مثل الان برنامه ما نزدیک کمتر از 1 ساعت به چند تاش مگر واقعا میشه رسید و این کارو به نظر خیلی دشوارتر میکنه. بله، من این واقعیتی که وجود داره، یعنی ما همین مثلا گزارش‌های شما رو که من می‌بینم، ببینید اگر 6 ماه قبل 7 ماه قبل مثلا در یک شهری که الان ما می‌بینیم در مراسم خاکسپاری مثلا شعارهایی که سر داده میشه، مردمی که جمع شدن، اگه 6 7 ماه قبل ما تو اون وضعیت یه دونه خبر اینطوری میومد، شاید تمام شبکه‌های فارسی زبان شاید چند روز فقط به اون موضوع می‌پرداختن و تمرکز رو اون می‌ذاشتن، اتفاق خیلی خاصی دیده می‌شد. الان به هر حال انقدر حرکت بزرگ شده، انقدر شهرهای مختلف ما چنین اتفاقایی رو می‌بینیم، مردمی که میان شعار میدن علیه دو رهبر نظام جمهوری اسلامی یا اون تعداد زیاد زندانیانی که هستن و هر کدوم به قولی باید اخبارشون پوشش داده بشه، باید در موردشون اطلاع رسانی بشه، ولی برای این وظیفه‌ای هست که فعالین مدنی، فعالین حقوق بشر و رسانه‌ها دارن. تا اون جایی که امکان داره باید پوشش داده بشه. قطعا نمیشه همه رو پوشش داد، ولی برای هر یک نفری که اخبارش پوشش داده میشه، هر یک نفری که در موردش حرف زده میشه، این تاثیر رو ما به عینه دیدیم که شرایط فرد در درون زندان متفاوت میشه. اون کسی که ازش خبری بیرون نیست، اون کسی که ازش حرفی زده نمیشه، اون فرد به نوعی بی‌پناه‌تر، اون فرد به نوعی مظلوم‌تر هست و به نوعی در زندان هم ممکنه که بلاهای بیشتری بر سر او بیاد. هر موقع در زندان شرایط بر یک زندانی سخت میشه، اگر بتونه اخباری از خودش رو به بیرون منتقل بکنه، این میتونه دریچه‌ای باشه برای اینکه فشارها روی اون زندانی کم بشه و برای وظیفه فعالین مدنی و رسانه‌ها است که این کار رو انجام بدن و خود خانواده‌ها البته که حتما باید در این زمینه اقدام بکنن. ممنونم از شما. مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. بلومبرگ در گزارشی با بررسی بحران گاز در خراسان گفته ناآرامی‌ها در ایران به قلب و مرکز سنتی حمایت از رئیس جمهوری تندرو این کشور ابراهیم رئیسی رسیده. بلومبرگ با اشاره به تجمعات در شهرهای مختلف خراسان رضوی گفته ده‌ها هزار نفر در این استان مذهبی بدون دسترسی به گاز در سرما موندند. در این گزارش همینطور گفته شده قطعی گاز در شمال ایران به تنش‌های روزافزون در کشور و سرکوب وحشیانه و پی در پی مردم دامن زده. ویدیوهای رسیده از منابع محلی نشون میده که کماکان مشکل کمبود گاز و سوخت در شماری از شهرهای ایران منجر به تشکیل صف‌های طولانی شده. تبریز صف گاز CNG بیشتر از 3 کیلومتر 29 دیما. بامداد 29 دیما اینجا تبریز. این صفی که مشاهده میکنید صف پمپ گاز CNG 2 روزه گاز رو قطع کردن. الان ساعت 12:30 نزدیک به 1. فقط ببینید ملت چجوری آواره شدن. مریم رحمتی همکارم از نیویورک به ما پیوسته. مریم، میدونم که این گزارش بلومبرگ رو با دقت بیشتری مطالعه کردی، چه میگه؟
فرداد، بحران گاز نه تنها در ایران واکنش شدید مردم و اعتراضات رو به دنبال داشته، بلکه توجه رسانه‌های غربی رو هم به خودش جلب کرده. رسانه‌های زیادی در این مورد نوشتن فرداد و بیشترشون نوشتند که این بحران گاز میتونه به شدیدتر شدن اعتراضات در ایران دامن بزنه و اعتراضات رو کلاً گسترده تر بکنه. بلومبرگ هم همونطور که تو گفتی تیتر زده و گفته که بحران گاز در پایگاه قدرت رئیس جمهور ایران ابراهیم رئیسی هم رسیده و اونجا رو هم ناآرام کرده با توجه به وضعیتی که در استان خراسان رضوی اتفاق افتاده و مردم به خیابان‌ها اومدن به بحران گاز اعتراض کردند. گفته شده که این رئیس جمهور در زمان انتخابات وعده‌های زیادی به مردم داده بوده در مورد موضوعات اقتصادی و همین موضوع سوخت و گاز هم یکی از این موارد بودن، ولی در عملی کردن قول‌های خودش ناکام مونده. مردم نمیتونن خونه‌های خودشون رو گرم بکنن، ادارات دولتی تعطیل شدن، مدارس تعطیل شدن و حتی مشاغل خصوصی هم تعطیل شدن. گفته شده که در این مقاله که بلومبرگ نوشته به سال 2019 اشاره کرده که در اون زمان افزایش قیمت سوخت باعث اعتراضات شدید در ایران شده، اعتراضاتی که باعث شده دوباره جمهوری اسلامی با سرکوب صدها نفر رو بکشه و با این حساب این اعتراضات دوباره میتونه خشونت‌ها و ناآرامی‌های زیادی رو ایجاد بکنه، اعتراضات از طرف مردم و سرکوب از طرف حکومت. اشاره شده به اینکه با اینکه ایران دومین ذخایر بزرگ گاز در جهان رو در اختیار داره، باز هم نتونسته نیازهای عادی مردم رو برآورده بکنه و مردم در وضعیت بدی به سر میبرن و همچنین گفته شده که رئیسی به انزوای جهانی و تحریم ها همیشه اینا رو کم اهمیت جلوه میده، ولی در صورتی که دولتش در اینکه بتونه وعده های خیلی ساده خودش را عملی بکنه موفق نبوده. در ادامه این مقاله توجه شده به اینکه چطور جمهوری اسلامی با سرکوب شدیدی که در چند ماه گذشته استفاده کرده هنوز نتونسته این اعتراضات رو خاموش بکنه و یا کاری بکنه که این اعتراضات به پایان برسن. توجه شده به 3 تا موضوع مهم فرداد که تونسته این اعتراضات هنوز در ایران ادامه پیدا بکنه و هنوز مردم در کف خیابان‌ها برای حقوق اساسیشون بجنگن. یکی موضوع سطح فقر هست که به شدت افزایش پیدا کرده و مردم بسیار ناراضی هستن از این موضوع. تورم در همین ماه به بالاترین حد ممکن خودش رسیده و همچنین ارزش ریال از زمان آغاز اعتراضات مردم علیه جمهوری اسلامی 30% ارزشش پایین‌تر اومده، سکه ارزشش بالا رفته، دلار ارزشش بالا رفته و همچنین صادرات ایران حتی به عراق و ترکیه هم کمتر شده. و در کل از این مقاله و چند مقاله دیگه که من در رسانه‌های مختلف چه آمریکایی و چه غیر آمریکایی خوندم، این رو نشون میده که در روزها و هفته‌های آینده این بحران گاز و بحران‌های اقتصادی میتونه اعتراض‌ها در ایران رو گسترده تر بکنه، ولی حالا باید منتظر بمونیم و ببینیم که واقعا این اعتراضات چطور پیش خواهد رفت در روزهای آینده. ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از نیویورک. اداره دریانوردی پاناما حق استفاده از پرچم این کشور رو برای 136 نفتکش مرتبط با جمهوری اسلامی لغو کرده. این تصمیم پاناما بعد از افشاگری سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای و تحویل نام 140 نفتکش که در نقض تحریم‌های آمریکا برای نقش داشتن به این کشور گرفته شده. این در حالی که خبرگزاری بلومبرگ در گزارشی گفته در حالی که همه نگاه‌ها معطوف به روسیه است، ایران تحت تحریم‌های غرب با چشم‌پوشی کاخ سفید صادرات نفتش رو طی ماه‌های اخیر 40% افزایش داده. بریم به کنگره آمریکا. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، همین چند روز پیش بود که گزارش دیگری داشتیم در مورد میزان استفاده ایران از پرچم پاناما در نفتکش‌هاش. به نظر میاد که حالا پاناما یک اقدام جدی کرده و تعداد قابل توجه از این کشتی‌ها رو پرچم ازشون گرفته.
این چیزی که در واقع پانامایی‌ها دارن میگن این است که در 4 سال گذشته 136 تانکر نفتی رو که تحت پرچم پاناما بوده و نفت ایران رو برای NIOC یا شرکت ملی نفت ایران داشته حمل و نقل می‌کرده رو در 4 سال اخیر این پرچم پاناما رو از اونها گرفتن. در واقع کار جدیدی پاناما نکرده است. به نظر میاد که گزارشی که دیروز منتشر شد در رویترز هم تیتری زد در مورد اون در پاسخ به مقاله‌ای باشه که فرماندار سابق فلوریدا آقای جب بوش 3-4 روز پیش در واشنگتن پست منتشر کرد. همونجور که تو گفتی انتقاد کرد از دولت کنونی پاناما. ایشون آقای جب بوش ادعا کرد که طبق داده‌هایی که سازمان اتحاد علیه ایران اتمی در نیویورک در اختیار ایشون گذاشته نزدیک 39% ناوگان 288 در واقع تانکری جمهوری اسلامی زیر پرچم پاناما است و ایشون گفت حتی در مواردی در سال 2021 وزارت خزانه‌داری هشدار داده است پانامایی ها و راجع به این صحبت کرده است که بعضی از این تانکرها دارند زیر پرچم پاناما فعالیت میکنند، اما هیچ پاسخی دولت پاناما نداده است به وزارت خزانه‌داری و خواسته بود فشار بیشتری وارد کنند از قانونگذاران آمریکایی به دولت پاناما. به نظر می‌آید این خبری رو که رویترز زده است به نقل از مقامات پانامایی در پاسخ به نامه‌ای باشه که فرماندار سابق فلوریدا جب بوش نوشته است و 2-3 روز پیش همونجوری گفتم در واشنگتن پست چاپ شد. و این احتمالاً یک مقدار کار جمهوری اسلامی رو هم دشوارتر میکنه تا دوباره کشوری دیگری پیدا بکنن که حاضر باشه پرچمش رو به اونها بده. بخش عمده‌ای از در واقع قاچاق نفت جمهوری اسلامی از طریق این تانکرها که بهشون میگن تانکرهای ناوگان، تانکرهای اشباح در واقع ترکیبی است که روی آن گذاشتند. بخش عمده‌ای از نفت ایران از طریق اونها قاچاق میشه. تخمین وال استریت ژورنال این بوده که نزدیک 10 تا 15 میلیارد دلار هست در سال و ضربه بسیار بزرگی میتونه بزنه به اقتصاد جمهوری اسلامی. و در کنار اون میبینیم گزارش‌های دیگری که امروز هم منتشر شد. ژورنال گزارشی منتشر کرد در مورد که وزارت خزانه‌داری آمریکا رفته دنبال بانک‌های عراقی و اجازه نمیده که دلار رو خارج کنند و به شرکت‌های ایرانی بدن یا شرکت‌هایی که با ایران دارن تجارت میکنن. چیزی که ژورنال نوشته است میگه بعضی روزها 250 میلیون دلار تقاضای دلار بانک‌های عراقی توسط بانک‌های آمریکایی رد می‌شود به خاطر که مدارک کافی ندارن یا به خاطر که بعضی از این شرکت‌ها به نظر میاد با سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ارتباط داشته باشند و این اتفاقا هم ژورنال میگوید از 2-3 ماه پیش افتاده است. اینو بذارید کنار داستانی که الان داره فشارهایی که به پاناما دولت آمریکا سعی میکنه بیاره حداقل از طریق مقامات پیشین برای که بخواد جلوی فروش نفت جمهوری اسلامی رو بگیره. به نظر میاد فردا حلقه تنگتر داره میشه برای جمهوری اسلامی و یواش یواش دولت آمریکا هم داره به کار میافته که بخواد منابع درآمد جمهوری اسلامی رو کور کنه. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. با حکم دادگاهی در استکهلم 2 برادر ایرانی تبار به جرم جاسوسی برای روسیه محکوم شدند. روز پنجشنبه دادگاه پیمان کیا 42 ساله رو به حبس ابد و برادرش پیام 35 ساله رو به 9 سال و 10 ماه زندان محکوم کرد. پیمان کیا پیش از این در واحدهای اطلاعاتی و پلیس امنیتی کار کرده بود و برادرش هم فارغ التحصیل آکادمی پلیسه. به گفته رسانه‌های سعودی جدی‌ترین رسوایی جاسوسی در تاریخ مدرن این کشور این پرونده توصیف شده. اردوان روزبه، روزنامه‌نگار و همکارم اینجا در استودیو به ما پیوسته. چه بیشتر می‌دونیم در مورد این 2 برادر؟ 2 برادر 1994 تابعیت سوئدی گرفتن، ایرانی تبار هستند و ما می‌دونیم به محض اینکه شروع کردن به زندگی کردن در سوئد وارد سیستم‌های امنیتی و پلیس شدن. برادر کوچکتر در آکادمی پلیس تحصیل کرده، برادر بزرگتر در مجموعه امنیتی خدمت کرده، از جمله یکی از مناطق مجموعه خیلی مهمی که خدمت کرده بود بخش مربوط به ارتش و همچنین بخش مربوط به اطلاعات پلیس اطلاعات سوئد. و همچنین یکی از نگرانی‌هایی که اینجا خیلی مطرح شده و امروز قاضی وگن بهش اشاره کرده در دادگاه محلی استکهلم این بوده که برادر بزرگتر یعنی پیمان دسترسی به اطلاعات تمام جاسوس‌ها و نیروهای خارج از کشور سوئد داشته
رسوایی بزرگ. در واقع این بزرگترین قسمت داستان هستش که اونها رو نگران کرده و مشخصا اونها این مسئله در سال 2017 فهمیدن وقتی که مطلع شدن به هر حال یک نشتی در مجموعه اطلاعاتیشون به وجود آمده و این منتهی شده به 4 سال تقریبا تحقیقات که در سپتامبر 2021 اونها این دو برادر رو دستگیر کردن. نکته دیگری که در دادگاه در واقع مطرح شده و راجبش صحبت شده اینه که در طول این مدت بیش از 155 سند رو پیمان در اختیار عوامل اطلاعاتی روسیه به اخص عوامل اطلاعات ارتش روسیه قرار داده. یعنی منظور این است که قضیه کاملا شکل نظامی پیدا کرده و برادر کوچکتر که حکم کمتری گرفته اون موظف گرفتن منابع مالی، تهیه پول‌ها، داد و دهش‌ها و داد و دهش اطلاعات بوده که خب متهم به در واقع محکوم به 9 سال زندان و 9 سال و 10 ماه زندانی شده. یه چیز دیگه هم شاید جالب باشه بدونین و ناخواسته من مقایسه کردم در طول پرونده جاسوسی علیرضا اکبری در ایران که چند روز پیش اعدام شد. در پرونده‌ای که به نظر میرسه از نظر رسانه‌های محلی، من از صبح دارم رسانه‌های محلی سوئد حتی در استکهلم رو نگاه می‌کنم، برای اونا اعجاب آور این پرونده در تاریخ مدرن سوئد باور نکردنی. این همه اطلاعات در طول سال 2011 تا 2021 تقریبا در ظرف این 10 سال تا موقع دستگیری این دو فرد انتقال پیدا کرده به روسیه. اما حکم حبس ابد برای پیمان میدونه که در سوئد قابل معنیش 20 سال زندانه. یعنی چیزی به این اسمی که به من حبس ابد به معنی حبس ابد واقعی نیست، وجود نداره. و نکته مهم داستان در این هستش که اونا در یک فضای کاملا روشن و شفاف محاکمه شدن و برای قاضی و دادستان‌ها محرز بوده که این اطلاعات منتقل شده، ولی اونا دو چیز رو اشاره کردن، یکی در قبال پول بوده و مسئله یک ارتباط حسی نبوده. و نکته جالب اینه که هیچ کدوم از اینا تاکنون مشخصا نگفتن که آیا ایرانی تبار بودن اینها، نوع ارتباطشون چیزی تو این قضیه وجود داشت یا نه. من تو این جایزه در واقع تو این مجموعه چیزی در این زمینه ندیدم و میگم ناخواسته مقایسه کردم این دو پرونده که خیلی راحت اعدام شد بدون اینکه هیچ اطلاعاتی مردم داشته. حالا سوئدی‌ها شناخته شده نیستن برای بلند پروازی‌های اطلاعاتی بین‌المللی، ولی روسیه براشون خیلی مهمه. قطعاً دم گوششونه، تهدید جدی هست، الان بحث عضویت در ناتو هست. یعنی اینطوری نیستش که یک اطلاعاتی در مورد مثلا دو تا اپوزیسیون کرد به ترک‌ها داده باشن، این چیزی که واقعا امنیت ملی سوئد رو تهدید میکنه. اصلا تکه خیلی عجیب و مهم میشه که این فرد دسترسی به اسامی و موقعیت کسانی رو داشت که در دستگاه اطلاعاتی سوئد در خارج از کشور داشتن کار میکردن. یعنی کاملا مسئله امنیت ملی سوئد زیر سوال بردن و امروز در این دادگاه متهم، یعنی در واقع محکوم به یک حبس 20 ساله شده این فرد. اردوان روزبه همکارم، ممنونم از تو. مشاور امنیت ملی آمریکا پنجشنبه وارد اسرائیل شده و با تعدادی از مقامات بلندپایه کشور دیدار کرده. بخش عمده‌ای از صحبت‌های جک سالیوان با مقامات اسرائیلی از جمله با رئیس موساد بر ایران متمرکز بوده. نخست وزیر اسرائیل هم در این دیدار درباره پیمان ابراهیم و گسترشش با سالیوان صحبت کرده. بنیامین نتانیاهو مایله که سرانجام پیمان ابراهیم در برگیرنده عادی‌سازی روابط بین اسرائیل و عربستان سعودی هم بشه و این اتفاق نیازمند بهتر شدن روابط بین واشنگتن و ریاض داره. سمیرا قرایی همکارم از کاخ سفید به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. سمیرا. فرداد آقای سالیوان وارد اسرائیل شده، سفری که پیش از این هم اعلام شده بود که قرار هست انجام بده. تاریخ سفر البته روشن نبود تا امروز که با تعداد زیادی از مقام‌های بلند رتبه اسرائیلی دیدار کرده. میشه گفت که آقای سالیوان تقریباً با تمامی مقام‌های بلند پایه امنیتی اسرائیل روز پنجشنبه دیدار کرده. با آقای اسحاق هرتزوگ رئیس جمهوری اسرائیل در وهله اول در دیدار نخست ملاقات کرد و در اون ملاقات آقای هرتزوگ آمریکا رو بزرگترین متحد و دوست اسرائیل نامید و گفت که خوشحال هست که آقای سالیوان به اسرائیل آمده، آن هم در زمانی که کشور اسرائیل با چالش‌های بسیار زیادی مواجه هست. بعدتر آقای سالیوان با بنیامین نتانیاهو دیدار کرد و این اولین باره که آقای نتانیاهو در مقام نخست وزیر اسرائیل به عنوان ششمین نخست وزیر اسرائیل داره یک از مقام‌های
بسیار بلند رتبه آمریکا رو میزبانی میکنه. در گفتگویی که با هم انجام دادن در ابتدا هیئت‌های آمریکایی و اسرائیلی حاضر بودند، اما بعدتر 2 نفر پشت درهای بسته صحبت کردند. اونطور که در گزارش‌ها آمده یکی از محورهای اصلی صحبت‌ها میان آقای نتانیاهو و آقای سالیوان بحث عربستان سعودی و پیمان ابراهیم بوده. میدونیم که آقای نتانیاهو بسیار مایله که پیمان ابراهیم رو گسترش بده و بتونه بعد از بحرین و امارات بتونه با عربستان سعودی روابط اسرائیل رو عادی سازی بکنه، اما معتقد هست تا مادامی که واشنگتن و ریاض رابطه مثبتی ندارن، روابطشون تیر و تار هست، اتفاقی هست که ممکنه نیفته. یعنی اون چیزی که مایل هست آقای نتانیاهو بهش نرسه. از این منظر بسیار در تلاش هست که با واشنگتن صحبت بکنه، واشنگتن راضی بکنه برای بهبود روابطش با عربستان سعودی که بعد از نشست اوپک پلاس به خاطر افزایش قیمت نفت میدونیم که روابط تا حدودی تیره و تار شده. یکی از محورهای دیگر گفتگو بین آقای سالیوان و نتانیاهو بحث ایران بوده. آقای نتانیاهو تشکر کرده از دولت بایدن بابت تعهدی که داده اینکه جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. بعد از اینکه با آقای نتانیاهو آقای سالیوان دیدار کرد، همراه با همتای اسرائیلی خودش آقای هانگبی یک دیداری کرده و بعد یک نشست مجازی داشتن با مشاوران امنیت ملی کشورهای بحرین و امارات در رابطه با انرژی پاک صحبت کردند، راجع به روابط تجاری صحبت کردند. بسیار بحث‌های گسترده‌ای بوده بین این 4 مشاور امنیت ملی و بعد از اون هم آقای سالیوان دیداری با مقام‌های فلسطینی از جمله آقای عباس داشته، در رابطه با تشکیل دولت صحبت کردند و در نهایت دیدار مهمی که به نظرم انجام داده دیدار با الی کوهن وزیر امور خارجه اسرائیل هست که آقای کوهن در این دیدار مشخصا به فشارهای بین‌المللی علیه جمهوری اسلامی اشاره میکنه و میگه الان زمان اون رسیده که کشورها بیان با همدیگه به شکل متحد یک فشار منسجم فوری و حداکثری بر جمهوری اسلامی وارد کنند. فشارها در جاهایی که جمهوری اسلامی اونجاها منفعت داره و یکی از نقاط مهمی که میشه از اونجا به جمهوری اسلامی فشار آورد بحث اروپاست و آقای کوهن به آقای سالیوان گفته که باید کشورهای اروپایی رو تحت فشار قرار داد که بیش از این چیزی که داریم میبینیم جمهوری اسلامی رو تحت فشار قرار بدند. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از کاخ سفید همینجا در واشنگتن دی سی. اجازه بدید بریم به لیما، پایتخت پرو، جایی که تظاهرات گسترده‌ای بعد از دستگیری رئیس جمهوری سابق این کشور پدرو کاستیو در جریان هست. تصاویر زنده رو می‌بینید از خیابان‌های لیما، جایی که صدها شاید هزاران تظاهر کننده در بیرون در اعتراض جمع شدن. تا اینجای کار با ما میره که دست کم 18 نفر در جریان اعتراضات کشته شده باشند و با کشته شدن 9 نفر دیگه در حوادث اخیر تعداد کشته ها الان دقیقاً همونطور که گفتم به 18 نفر رسیده. در درگیری بین تظاهر کنندگان در مجموع بالای 400 نفر 426 نفر اونطور که اسوشیتد پرس گزارش میده، از جمله 216 افسر پلیس و تعدادی غیر نظامی زخمی شدند. یکی از بزرگترین ناآرامی‌های اخیر در این کشور آمریکای جنوبی هست. آنچه می‌بینید تصاویر زنده است از لیما، پایتخت پرو. همطور که بهتون گفتم اعتراضات بعد از برکناری رئیس جمهوری پدرو کاستیو از سمتش توسط کنگره در 7 دسامبر تقریباً 12 روز پیش شروع شد که او بعد از اون روانه زندان شد و دستگیر شد و بعد روانه زندان شد و از اون موقع کشور ناآرام بوده و این آنچه که می‌بینید تصاویر زنده از لیما، پایتخت پرو، نشون میده که این اعتراضات به نظر پایانی هم برش نیست. ممنون که با بخش اول برنامه 24 همراه بودید. پوشش ویژه ما در بخش بعدی هم ادامه خواهد داشت. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دنبال کنید و همطور در وبسایت ما با آدرس iran.intel.com. برنامه رو با همین تصاویر زنده از لیما در پرو به پایان ببرید.